به نام خالق هستی، باشگاه 5 صبحی ها، فصل 15، پارت 2. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. جمله تأکیدی میلیاردر: ثروت عظیم و خرد وزین پیوسته به سوی من در حرکت است. این را به خاطر بسپار و هر روز با خودت تکرار کن. کارآفرین هم هیجان زده گفت و منم دارم متوجه میشم که وقتی دارم درباره یک محصول جدید عالی یا حرکت متحورانه‌ای فکر می کنم، حتی یک عامل اختلال میتونه میلیون‌ها دلار یا حتی بیشتر برام هزینه در بر داشته باشه. میلیاردر در حالی که گل از گلش میشکفت گفت: حرفایی که شما 2 نفر زدید چنانچه در مسیر بهره گرفتن از استعدادها و ابراز عظمت ذاتیتون جدی باشه، اهمیت خیلی زیادی دارن. ادیسون برای رسیدن به آزمایشگاهش در منلو پارک از تپه‌ای بالا می رفت و همراه تیمش ساعتهای متمادی و گاهی روزها روی یک اختراع که در مرکزیت الهامشون قرار داشت کار می کردند. این رفیقمون ادیسون واقعا آدم جالبی بوده. بعد میلیاردر به جدول پشت تابلوی نقاشی اشاره کرد. میدونم که شما 2 نفر باید زودتر برید تا برای مراسم جشن آماده بشید. لطفاً این هدیه رو هم با خودتون ببرید، اما اول نوشته پشتش رو بخونید تا فرایند تثبیت این تاکتیک ها رو شروع کنید. از این طریق پیشرفتتون رو در باشگاه 5 صبحی ها سرعت ببخشید و شعله موهبت ها، استعدادها و قدرت هاتون رو روشن کنید. بیدار شدن در صبح زود و اجرای فرمول 20-20-20 حرکت اصلی شما برای سردمداری در زمینه حرفه‌ایتون و ارتقای زندگی شخصیتونه. این 10 عادت که تحت قاعده در اومدن حکم آمپلیفایر شما رو دارن. تاکتیک 1: حباب تنگ تمرکز مطلق. HTT میم. بینش: اعتیاد به عوامل حواس پرتی حکم مرگ بهره‌وری خلاقه را دارد. جذب شدن شما به حواس پرتی های دیجیتال به قیمت از دست دادن ثروت، ادراک، انرژی، سلامتی و معنویت برایتان تمام می شود. برای دستیابی به درآمد و اثرگذاری که امروز عده کمی دارند، باید روزهایتان را مثل همان عده معدود پیش ببرید. حباب تنگ تمرکز مطلق یک خندق استعاری است که شما دور سرمایه های نبوغتان می کشید تا نه تنها قوی و مستحکم بمانید، بلکه افزایش هم پیدا کنند. 5 سرمایه اصلی که تمام افراد موفق از آنها دفاع می کنند شامل تمرکز ذهنی، انرژی جسمی، قدرت اراده، استعدادهای اصیل و زمان روزانه است. حباب شما یک غشای متخلخل دارد که پیرامونش را گرفته تا شما تصمیم بگیرید چه اطلاعات، افراد و فعالیت‌هایی به مدارتان وارد شوند. تمام چیزهای منفی، مسموم و ناخالص توسط این غشا مسدود می شوند. این روش سیستم دفاعی ضد گلوله شما برای مسدود کردن تمام محرک‌های مضر برای عظمتتان است. بکارگیری: استراتژی حباب تنگ تمرکز مطلق تمرکز و نبوغ ذاتی شما را از طریق ایجاد زمان کافی و عاری از جاذبه‌های کم اهمیت و هر نوع عامل مختل کننده فرایند الهامگیری و عملکرد ابقا می کند. هر روز صبح شما وارد حباب نامرئی خودتان می شوید که به کل
از پیام‌های سطحی مردم، هرزنامه‌ها، اخبار جعلی، تبلیغات، ویدیوهای احمقانه، چت کردن‌های بیخود و سایر فرم‌های انحرافات سایبری که زندگی سرشار از قابلیت‌های بیاد ماندنی شما را نابود می‌کند، عاری است. بخشی از این ساختار فلسفی در واقع منلو پارک شخصی شماست، جایی که مثل تاماس ادیسون از دنیا جدا و مشغول خلق شاهکارهایی شوید که شما را در سطح جهانی سردمدار حرفه‌ای‌تان می کند. ببخشید اگر بعضی از کلمات را اشتباه و یا آنها را ناخودآگاه اشتباه تلفظ می کنم، چون که بعضی اوقات واقعا خسته میشم. ساعت 5 صبح بیدار میشم، کلی از کارهام رو جلو میبرم، به همین خاطر پوزش میطلبم. کلید اصلی در اینجاست که برای مدت برنامه ریزی شده ای در انزوا به سر ببرید، در محیطی مثبت که وجودتان را سرشار از خلاقیت، انرژی، شادی و حس مفید بودن کارتان برای ارتقای بشریت می کند. فضایی که در آن مستقر می شوید نتیجه کارتان را شکل می دهد. این مفهوم می تواند و باید ورای برنامه روزانه حرفه‌ایتان اعمال شود تا زمان زندگی شخصیتان هم عاری از منفی نگری، خوناشام‌های انرژی و امور مضر برای روح باشد. البته باید این دیوار زره‌پوش استعاری را طوری به دور 5 سرمایه نبوغتان بکشید که زندگی اجتماعی فوق‌العاده‌ای داشته باشید و به یک تارک دنیا تبدیل نشوید. استفاده از ه ت ت میم در زندگی شخصیتان بدین معناست که زندگیتان را در یک جهان موازی با زندگی حرفه‌ایتان پیش ببرید. یادتان باشد که این حباب یک قشای متخلخل دارد. پس شما می توانید با دقت انتخاب کنید که در کنار عناصری مثل زیبایی، شگفتی و آرامش چه کسانی را به حریم شخصیتان راه دهید. ایده های خاص دیگری که می توان در این راه عملی کرد شامل این مواردند: فروختن تلویزیون، دنبال نکردن اخبار، دوری کردن از مرکز خریدهای پرهیاهو که مردم در آنها چیزهایی را می‌خرند که نیازی بهشان ندارند، قطع ارتباط با دوستان مجازی انرژی منفی در شبکه‌های اجتماعی و خاموش کردن تمام نوتیفیکیشن ها در مدت اقامت در حباب تنگ تمرکز مطلق و حذف کردن اپلیکیشن هایی که مدام به شما پیام و اعلان می دهند. تاکتیک 2: قانون 1-90-90 بینش، انجام کار واقعی به جای کار ساختگی به طور روزانه و با ثبات قدم کامل یک مزیت رقابتی عظیم ناشی از تعالی به شما می دهد. خلق کارهایی با کیفیتی در حد نخبگان بسیار نادر است و بازار کار بابت چیزهای نادر پول خوبی می‌پردازد. افراد موفق و اسطوره‌ای تمام تمرکز و تلاششان را در آن واحد فقط روی یک پروژه اصلی معطوف می‌کنند تا تمام ظرفیت ادراکی و انرژی ارزشمندشان را به کار گیرند و محصولی ارائه دهند که صنعتشان را زیر و رو کند. برای کار کردن به این صورت باید عادت روزانه به کار گرفتن بهترین ساعات حرفه‌ای برای ارائه بهترین نتایج بهره‌وری را در خود تثبیت کنید. وقتی سر کار حاضر می شوید دیگر وقت خرید آنلاین، دست به دست کردن اخبار یا چک کردن پیام ها نیست. حالا برای قهرمان های بهره‌وری وقت نمایش است. به کارگیری برای 90 روز آینده اینطور برنامه ریزی کنید که 90 دقیقه اول روز کاریتان را فقط روی یک فعالیت تمرکز کنید تا وقتی در سطح متعالی
کامل شد باعث سردمدار شدن شما در زمینه حرفه‌ایتان شود. این دوره 90 دقیقه‌ای باید به کل عاری از هیاهو و اختلال باشد. تمام وسایل دیجیتالتان را در کیسه‌ای با برچسب برای دوره 90 بگذارید و بعد آن کیسه را در اتاق دیگری قرار دهید. ایجاد حصارهای محدود کننده‌ای که دسترسی شما به وسوسه ها را مسدود می کنند تاکتیکی قدرتمند برای کاهش دادن آن وسوسه هاست. تاکتیک 3. روش 10-60 بینش. تحقیقات نشان می دهند که افراد دارای عملکرد عالی به صورت خطی، یعنی سخت‌تر و به مدت بیشتر به امید کسب نتایج بهتر و قوی‌تر کار نمی کنند. در عوض کار را با درک قدرت نوسان انجام می دهند. آنها چرخه های کاریشان را جوری ساختار بندی می کنند که در دوره تمرکز عمیق و فعالیت شدید و در دوره دیگر استراحت واقعی و بازیابی انرژی داشته باشند. به عبارت دیگر آنها با تعادل کار می کنند و با اختصاص زمان برای سوختگیری مجدد سرمایه های نبوغ از تخلیه شدنشان جلوگیری می کنند. انسانها بهترین و حیرت انگیزترین کارهایشان را در زمان، نشاط و آرامش ارائه می دهند، نه خستگی و استرس، و نوابغ حرفه‌ای که خودشان را وقف نبوغشان کرده اند به صورت جهشی کار می کنند، یعنی بیشتر مثل دوندگان سرعتی نه دوندگان ماراتون. به کارگیری. بعد از اجرای بخش 90 از روز کاری با استفاده از تایمر به مدت 60 دقیقه متوالی در سکوت کامل حباب تنگ تمرکز مطلق کار کنید. تمرکز کنید تا از سر کارتان تکان نخورید. فقط تمرکز کنید و بهترین نتایج ممکن را خلق کنید. بعد از اتمام 60 دقیقه کار با نهایت تمرکز به مدت 10 دقیقه سوختگیری کنید. ایده‌ای موجود برای این 10 دقیقه شامل قدم زدن سریع در هوای آزاد، خواندن کتابی در مورد قابلیت‌های راهبری یا مهارت‌های فردی، مدیتیشن، تصویرسازی ذهنی یا گوش دادن به موزیک انرژی بخش با هدفونند. همانطور که خیلی از ورزشکاران حرفه‌ای قبل از قدم گذاشتن در میدان انجام می‌دهند تا تمرکز مغزشان از افکار و رفتارهای نگران کننده نیم کره چپ مغز برداشته شود و روی خلاقیت و جریان نیم کره راست قرار گیرد. بعد از 10 دقیقه بازیابی انرژی برگردید سر کار و 60 دقیقه بعدی تمرکز کامل را سرشار از الهام، تعالی و نبوغ شروع کنید و بعد مجدداً 10 دقیقه سوختگیری. تاکتیک 4. 5 مفهوم هر روزه. بینش. مطالعات حاکی از آنند که راهبران کسب و کار با بازدهی بالا در روزهایی در نقطه اوج عملکردشان قرار دارند که حتی با وجود رویارویی با موانع ذهنشان را عملاً روی پیشرفت‌هایشان متمرکز می‌کنند. آنها با این کار خودشان را در برابر اثرات خودویرانگر تمایلات منفی گرانانه مغز واکسینه می کنند. بنابراین یکی از کلیدهای بزرگ برای رسیدن به عملکرد عالی متمرکز بودن روی پیشرفت‌های مستمر 1% در هر ساعت از کار روزانه است. موفقیت‌های کوچک روزانه وقتی به طور مستمر انجام شوند به مرور زمان قطعاً نتایج حیرت انگیزی خلق می کنند و با توجه و تفکر عامدانه روی پیشرفت‌ها و موفقیت بلند پروازانه تان را عایق می کنند.
از اعتماد به نفستان محافظت می کنند و حقه های خطرناک ترس را نقشه برآب می کنید و از این طریق شاهکارهای عالی خلق می کنید. به کارگیری در جریان بخش دوم از ساعت پیروزی 5 هدف کوچکی را که فهرست کنید که می‌خواهید در طول روز به انجام برسانید تا حس کنید روزتان به خوبی سپری شده است. این هم مثل اغلب چیزهایی که یاد گرفته اید یک تمرین است. هرچه بیشتر انجامش دهید انجامش راحت تر می شود و قابلیت اجرایی شما روی آن رشد می کند. پس فرایند را ادامه دهید. بعد از 30 روز 150 پیروزی کوچک کسب کرده اید و بعد از 1 سال همین استراتژی به تنهایی موجب رسیدن به 1825 هدف ارزشمند شده و تضمین می کند که 12 ماه آتی پرثمرترین 12 ماه تمام عمرتان خواهد بود. تاکتیک 5. تمرین باد دوم. بینش. حالا شما علم عصب شناسی پشت تمرین بدنی هر روزه را می دانید. داشتن فعالیت بدنی منظم موجب افزایش تمرکز، افزایش قابلیت، پردازش مغز و ظرفیت یادگیری، بالا بردن سطح انرژی، حس خوشبینی، خواب بهتر از طریق افزایش تولید ملاتونین، افزایش طول عمر از طریق افزایش ترشح هورمون رشد و افزایش طول تلومرها می شود. تلومرها مانع تخریب انتهای رشته‌های کروموزوم می‌شوند، درست مثل سرپوش‌های پلاستیکی نوک بند کفش. پیر شدن باعث کاهش طول تلومرها می‌شود و همین دلیل است که گاهی آنها را به فیتیله انتهای بمب تشبیه می کنند. نکته قدرتمند در اینجاست که تمرین بدنی فرایند کوتاه شدن تلومرها را کند می کند و به شما کمک می کند برای مدت زمان بیشتری سلامت بمانید. این موضوع را هم مد نظر داشته باشید که مدیتیشن، رژیم غذایی کامل، کیفیت مناسب خواب و روزه گرفتن دوره‌ای از زوال تلومرها پیشگیری می کند که سخنران آن را تقسیم بندی 8-16 می نامد، چون باید به مدت 16 ساعت روزه بگیرید و 8 ساعت اجازه خوردن دارید. حالا با توجه به فواید تجربه‌ای که در رابطه با قدرت متحول کننده تمرین بدنی در دسترس داریم، چرا فقط 1 جلسه در روز ورزش کنیم؟ چرا با استفاده از این رژیم سر زندگیتان را به حد زیاد افزایش ندهید تا نه تنها از رقبای حرفه‌ایتان جلو بیفتید، بلکه فرایند پیری را هم فریب دهید و زندگی شاد و مستمری داشته باشید؟ چرا واقعاً؟ به کارگیری. برای اجرای تمرین باد دوم باید 1 جلسه تمرین بدنی دوم در پایان روز کار بگنجانید تا موج دومی از انرژی برای داشتن 1 شب عالی به شما بدهد. به این ترتیب بر خستگی که اغلب افراد بعد از کار تجربه می کنند غلبه می کنید. باتری های قدرت اراده تان را شارژ می کنید و به این ترتیب تصمیم های بهتری در طول شب می گیرید و کمتر هوس قند می کنید. یکی از بهترین فعالیت ها برای این قسمت 1 ساعت پیاده روی در طبیعت است. به این ترتیب بازه زمانی دیگری عاری از اختلالات دیجیتال پیدا می کنید و می توانید تفکر عمیق کنید و ایده های ارزشمند بیابید. در ضمن از فواید پیاده روی در طبیعت با نور آفتاب و هوای تازه روی چهارچوب‌های ذهنی، قلبی، سلامتی و روحی بهره مند می‌شوید. جان مویر، طبیعت شناس مشهور، این موضوع را به خوبی بیان کرده است. انسان با هر بار پیاده روی در طبیعت بیشتر از آنچه می‌جوید می‌یابد. ایده های دیگر برای تمرین باد دوم: 60 دقیقه دوچرخه سواری، شنا یا یوگا هستند.
در اجرای این برنامه کالری بیشتری می‌سوزانید. سوخت و سازتان را افزایش می‌دهید و چربی بیشتری می‌سوزانید. تمرین بار دوم نتیجه بازی را به نفع شما تغییر می‌دهد. تاکتیک 6. تشریفات 2 ماساژ. بینش. مطالعات نشان می‌دهد که ماساژ درمانی موجب ایجاد بهبود چشمگیر در عملکرد مغز، حالت روحی، توانایی غلبه بر استرس و سلامت عمومی می شود. فواید یک جلسه ماساژ شامل این موارد است: 31% کاهش میزان کورتیزول، هورمون ترس، 31% افزایش میزان دوپامین، پیام رسان عصبی انگیزه، 28% افزایش میزان سروتونین، عامل کاهش تشویش و افزایش شادی، کاهش تنش و درد عضلانی از طریق ارسال پیام های ضد التهاب به سلول های عصبی و افزایش ارسال پیام جهت ساختن میتوکندری بیشتر. کلید هستی اینجاست که به جای ماساژ ساده یک ماساژ اصولی و عمیق داشته باشید. برای اینکه جواب دهد باید کمی دردش رو تحمل کنید. این تمرین عالی استرس رو کاهش میده و مانع زوال تلومرها میشه. سلامتیتان را بهبود میسازد و طول عمرتان را افزایش میدهد. بکارگیری: برای اجرای مراسم 2 ماساژ 2 جلسه ماساژ 90 دقیقه‌ای را در برنامه هفتگیتان بگنجانید، چون چیزهایی انجام می شوند که برنامه ریزی شده باشند. چون برنامه‌های مبهم نتایج مبهم در بر خواهند داشت و چون کوچکترین اقدام از بزرگترین نیت بهتر است، افراد خبره به واسطه تعهدشان به اقدام به رویاهایشان نزدیک می شوند. ممکن است بگویید سرتان آنقدر شلوغ است که نمی توانید 2 جلسه 90 دقیقه‌ای ماساژ در هفتهتان بگنجانید. در واقع با توجه به فواید اثبات شده و عالی این مراسم برای وضعیت روانی، ادراکی، شادی، سلامتی و طول عمر، حقیقت این است که هزینه پیاده نکردن این عادت از هزینه پیاده سازیش برای شما بیشتر خواهد بود. بله، 2 جلسه 90 دقیقه‌ای ماساژ در هفته هزینه زیادی دارد، ولی هزینه مرگ برای شما خیلی بیشتر خواهد بود. تاکتیک 7. دانشگاه ترافیک. بینش: افرادی که روزانه برای عیاب ذهاب به محل کار 60 دقیقه وقت می‌گذرانند، اگر به اندازه متوسط عمر کنند، تقریباً 1200 روز از کل عمرشان را در ترافیک به سر میبرند. این یعنی بیش از 3 سال در ترافیک، داخل اتوبوس یا مترو، و با افزایش تعداد افرادی که زمان زیادی را در ترافیک طی می‌کنند، این بازه زمانی در حال افزایش است. اغلب افرادی که در ترافیک گیر کردند پیوسته در حال عفونی کردن وجودشان با اخبار مسموم، برنامه‌های سطحی رادیو و دیگر عوامل حواس پرتی منفی فرسایش دهنده بهره‌وری و از بین برنده آرامشند. افراد داخل اتوبوس یا مترو معمولاً در حال چرت زدن، سیر کردن در عالم هپروت و بازی کردن با موبایل در یک حالت بی‌تفاوتی مزمنند. شما باید با آنها متفاوت باشید. به کارگیری: تحصیل در دانشگاه ترافیک به معنای بهره گرفتن از زمان ترافیک، عیاب و ذهاب به کار، سوپرمارکت و مأموریت‌های کاری برای یادگیری، افزایش مهارت و دانش فردی است. ایده‌ای عالی در این مورد شامل این مواردند: گوش دادن به کتاب‌های صوتی و پادکست‌های ارزشمند. واقعیت این است که حتی یک ایده جدید که در کتاب یا دوره آنلاینی یاد می‌گیرید، قابلیت ایجاد میلیون‌ها یا حتی میلیاردها دلار را دارد. همچنین می توانید خلاقیت، بهره‌وری، سرزندگی و معنویت شما را به طور تصاعدی
ارتقا دهد. امروزه هیچ سرمایه گذاری پربازده تر از سرمایه گذاری روی آموزش و رشد فردی وجود ندارد. تاکتیک 8. تکنیک تیم رویایی. بینش: ورزشکاران حرفه‌ای یک تیم تشکیل می‌دهند تا به بهترین مدارج در سطح دنیا برسند. آنها در این مسیر آزاد گذاشته می‌شوند تا 5 سرمایه نبوغشان را در مسیر گسترش دادن تخصص‌ها و قدرت‌هایی پیش ببرند که باعث سردمداری آنها در رشته ورزشیشان می‌شود. مایکل جردن پزشک ورزشی خودش نبود و محمد علی کلی مربی بوکس خودش نبود. افراد دارای عملکرد عالی اینجور امور را برون سپاری می کنند و بعد تمام فعالیت ها را به حالت خودکار در می آورند، به جز آنهایی که حیطه تخصص فردی خودشان است و به این ترتیب تمرکزشان را روی همان حیطه افزایش می دهند و زمان زیادی برای خودشان آزاد می کنند. بکارگیری: فعالیت هایی که ارزش زمان شما را ندارند و شادیتان را زایل می کنند برون سپاری کنید. به شکل ایدئال زندگیتان را جوری ساختاربندی کنید که فقط کارهایی را انجام دهید که در آنها عالی و عاشق انجامشان هستید. با چنین روی کردی نه تنها عمل کردتان را به واسطه اولویت بندی صحیح روی چند مورد معدود ارتقا می دهید، بلکه از آزادی فردی و آرامش بیشتری لذت خواهید برد. همچنین از آنجایی که افرادی را در تیم رویاییتان دارید که در زمینه کاری خودشان راه برند، رسیدن شما به سطح اسطوره ها با سرعت بیشتری انجام می گیرد، چون افرادی عالی در تیمتان دارید. اعضای تیم رویاییتان می توانند شامل اینها باشند: مربی ورزشی، متخصص تغذیه، متخصص ماساژ، مربی امور مالی برای تقویت ثروت‌هایتان، مشاور روابط برای کمک به شما در جهت ایجاد پیوندی غنی با افراد مهم در زندگیتان و همچنین یک راهنمای معنوی برای اینکه پیوند شما را با قوانین ابدی زندگی متعالی محکم‌تر کند. تاکتیک 9. سیستم طراحی هفتگی. بینش: حالا شما می‌دانید که چیزهایی که انجام می‌شوند همان چیزهایی اند که برنامه ریزی می‌شوند. طراحی یک هفته بدون داشتن برنامه مشخص برای تک تک روزهای آن درست مثل این است که بخواهید قله را بدون تجهیزات کوهنوردی فتح کنید یا بدون قطب نما برای پیاده روی به جنگل بروید. بله، خودجوش بودن و اعتقاد به معجزات در زندگی بسیار مهمند. با این حال این بدان معنا نیست که شما با ایجاد عادتی برای معماری یک سناریوی متفکرانه و مشخص برای روزهای هفته احساس مسئولیت و پختگی به خرج ندهید. چنین طرحی انرژیتان را تقویت می کند، تصمیم‌هایتان را سازمان می دهد و تعادل را در زندگیتان برقرار می کند. بکارگیری: 30 دقیقه اول از آخرین روز هفته را برای طرحی برای یک هفته زیبا اختصاص دهید. این کار را با نوشتن داستانی در سررسیدتان درباره نکات مهم 7 روز گذشته شروع کنید. بعد درس‌های آموخته را تثبیت کنید و نکات لازم را هم برای بهتر کردن هفته آتی بنویسید. بعد روی یک برگ کاغذ بزرگ که برنامه 5 صبح تا 11 شب هر روز را روی خود دارد تمام تعهداتتان را بنویسید. کلید اصلی اینجاست که تعهداتی بیشتر از جلسات و پروژه های کاری بنویسید. بازه های زمانی مشخص برای ساعات پیروزی، جلسات 1 90 90، سیکل های 10
60 تمرین‌های بار دوم و همچنین زمان بودن با عزیزانتان، انجام کارهایی که بهشان علاقه دارید و سفرهای کاریتان را مشخص کنید. انجام این کارها به صورت هفتگی باعث ایجاد تمرکز خارق‌العاده روی روزهایتان می شود. اینرسی حرکتی شگفت‌انگیز ایجاد می کند، بهره‌وریتان را به طرزی چشمگیر افزایش می دهد و تعادل زندگیتان را بهبود می بخشد. تاکتیک 10 دانش آموز 60 دقیقه‌ای. بینش: هرچه بیشتر بدانید بهتر عمل خواهید کرد. راهبران اسطوره‌ای همگی کنجکاوی بی‌مرز و اشتهای نامحدود برای رشد و تبدیل شدن به بهترین نسخه‌شان را دارند و آموزش حقیقتاً انسان را در برابر شکست واکسینه می کند. افراد موفق در تمام طول عمر در حال یادگیری اند. یکی از این افراد انگشت شمار قوی باشید که از طریق تبدیل شدن به یک دانش آموز متعالی قهرمانیشان را ابقا می کند. پیشه‌شان را پرورش می دهد و نبوغشان را تجسم می بخشد. بکارگیری: روزانه حداقل 60 دقیقه مطالعه داشته باشید. تمام کارهای لازم را برای مستحکم کردن تعهدتان برای رشد بی‌وقفه انجام دهید. یادگیری روزانه فراست شما را ارتقا و خردتان را عمق می دهد و آتشی را در درونتان شعله‌ور می کند که عظمت شما را سوخت می دهد. شما به یک متفکر وزین و ابر ستاره آشکار تبدیل خواهید شد. تاکتیک های مشخص برای این 60 دقیقه شامل این مواردند: خواندن تمام کتاب های خوبی که به دستتان می رسد، مرور کردن یادداشت‌های روزانه‌تان، کار کردن با یک برنامه آنلاین، حرف زدن با یک مربی و تماشای ویدیوهایی که مهارت را ارتقا می‌دهند. وقتی شما روی درخشانترین موهبت‌ها و بزرگترین قدرت‌هایتان سرمایه گذاری می‌کنید، نه تنها به یک فرد بزرگتر بلکه به مهره‌ای ضروری‌تر تبدیل می‌شوید. چنان در کارتان خبره می شوید که سازمان و بازار کارتان بدون شما قادر به انجام کار نخواهند بود. شما به یک راهبر ارزشمند استثنایی در حیطه حرفه‌ایتان تبدیل خواهید شد و قادر خواهید بود جریانی وافر از ارزش را به هم‌تیمی‌ها، مشتری‌ها و جمعیت‌هایی که سعادت خدمت کردن بهشان را دارید عرضه کنید. نتیجه در قالب پاداش‌های سخاوتمندانه به شکل درآمد، مقام، لذت روحی ناشی از تبدیل شدن به یک فرد اصیل، انجام کار متعالی و محقق کردن هدفی بزرگ به شما باز خواهد گشت. میلیاردر اعلام داشت حین رسیدن به مجلس عروسیتون هدیه دیگری هم برای شما 2 نفر دارم. قطعه‌ای که از ونسای عزیزم به خاطر سپردم. حین گفتن این حرف عکس همسرش را در دست می فشرد. هر سال در روز ولنتاین رسم داشتیم که من 108 شاخه رز سرخ، مقداری شکلات عالی و یک چیز دیگه سر شام در رستوران محبوبمون بهش هدیه بدم. بعدش زانو می زدم و این شعر رو براش می خوندم. هنرمند پرسید هدیه آخر چی بود؟ میلیاردر کمی خجالت زده به نظر می رسید. نگاهش افتاد روی کف پنت هاوس، لباس خواب توری. این همراه یک چشمک جواب یک کلمه او بود. بعد روی میز چوب بلوط بزرگ مخصوص شام ایستاد که در گوشه از این پنت هاوس بزرگ قرار داشت. مثل کودکی در حال بازی قایم باشک 2 چشمش را با کف دست پوشاند. بعد با اشتیاقی رعدآسا شعری قدیمی از اسپنسر مایکل فری را خواند. این لمس انسان است که در این دنیا به حساب می آید.
لمس دست من و تو، که برای قلب شیدای من بیش از سرپناه و نان و شراب معنا دارد، چون با رسیدن شب سرپناهی در کار نخواهد بود و نان تنها یک روز باقی خواهد ماند، اما لمس دست و صدای تو برای همیشه در روح من خواهد خواند. هنرمند که به وضوح تحت تاثیر قرار گرفته بود گفت خیلی زیبا بود. بیشتر و بیشتر برای آقای رایلی مشهود میشد که این نقاش هنجار شکن علی رغم زود رنجیش قلب نرمی دارد و اگرچه از دید ناظر بیرونی این طور به نظر می رسید که هنرمند نیمه منفعل این رابطه عاشقانه است، این موضوع حقیقت نداشت. واقعیت این بود که عمق عشقش به کارآفرین بر نیازهای ناپخته منیتش برتری داشت. این همه مهربانیش را نباید با ضعف اشتباه می گرفتی، چون هنرمند مردی قدرتمند بود. هنرمند این را هم اضافه کرد: من هم یک شعر نوشتم برای تو عزیزم. کارآفرین همانطور که یقه لباسش را تنظیم می کرد با وقار تمام گفت حتما برام بخونش. هنرمند آب دهانش را قورت داد و گفت خیلی خوب. عنوانش هست باشد که هرگز نگویم خداحافظ. باشد که هرگز نگویم خداحافظ. یک آشنایی تصادفی و آن نخستین نگاه زیباییت تحت تأثیر قرارم داد و استقامتت آرامم کرد. پنجره‌های غیر منتظره فرصت در زندگی که توسط وجود عالمی برای ما فرستاده می شوند و از ما می خواهند سهم خیش را ایفا کنیم با خطر کردن. تنها آنان که جرأت به خرج می دهند برنده خواهند شد. تنها آنان که یارایی مقابله با جواب رد را دارند به رستگاری خواهند رسید. تنها آنان که قدرتشان را ابقا می کنند رستاخیز را تجربه خواهند کرد. هیچگاه عشق حقیقی را نشناختم. هیچگاه جفت رنگین کمان را باور نداشتم و قدم زدنهای عاشقانه و دست گرفتنها در هنگام طلوع آفتاب را. هیچگاه تصورش را نمی کردم که آن بوسه اول به اینجا برساندم. هرگاه به زمین بیفتی من تکیه گاهت خواهم بود. اگر بیمناک شوی در آغوشت خواهم گرفت. هرگاه دچار شک شوی کنارت خواهم ایستاد. هرگاه طعم موفقیت را بچشی به سلامتیت خواهم نوشید و اگر بخواهی ترکم کنی نخواهم گذاشت. پیوسته به تو می اندیشم. تو را در اعماق وجودم احساس می کنم. نمی دانم چه کار کردم که لیاقت داشتن تو را دارم، اما اینک رویایم این است که با تو پیر شوم. باشد که هرگز نگویم خداحافظ. هنرمند زانو زد و دست عروس آینده را بوسید. صورت عروس به وضوح گل انداخت و عمیقاً تحت تأثیر قرار گرفت. صدای گریه بلندی شنیده شد. دو شاگرد دستمال کاغذی به دست مربیشان دادند تا اشک‌هایشان را پاک کنند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.